روش ابراهیم علیه السلام. ما در ملت کیستیم؟ در ملت کیستیم؟ این حال ملت ابراهیم بشنوی. اگر این کارا را انجام نداده بودی دروغ گفتی. در مسجد الله دروغ گفتی، در رمضان دروغ گفتی و در پیش روی قرآن. سه چیز اینجا سر ما و شما شاهد است. این ملت اگر به می روش شما رفتار نکردی، کدام روش؟ امی روش از خود کنی. این حالی بیا که ابراهیم علیه السلام چی میکنه. واذکر فی الکتاب ابراهیم، یاد کو پیغمبر علیه السلام در قرآن کریم ابراهیم علیه السلام. انه کان یقینا ابراهیم علیه السلام بود صدیقا، اول صفتش راستکار بود. هر چیزی که میگفت تحقق پیدا میکرد. سخنش راست، عملش راست، کردارش راست. نبی یا پیغمبر بود، دعوت میداد. اذ قال لابیه، زمانی که میگه به پدر خود در حالی که مشرک است، یا ابت پدر جان، کلمات مشفقانه میگه، بیادبی نمیکنه. سلفی های ما که یک کمی خود عقیدش جور شد بازید بالا رسایی میکنه. تو نمیگه یک حاجی صاحب السلام علیکم حاجی صاحب چه احوال داری؟ چقدر نیک آدم است. تلاوت قرآن میکنی تو روی کو هفته کل است. هفته کل است. حاجی صاحب هفته کل چی میکنی؟ اینا میخونم وظیفات است. وظیفات بنای وظیفات یاد میکنه شه. خیلی چرا میخونی؟ ثواب زیاد داره. خوب حاجی صاحب حالی ایره که میخوانی به کدام سندی ثوابش ثابت است؟ بیا از کلام الله که دیگه کلام بالاتر نیست. کلام الله کلام الله است. امور بخون ثوابش زیاد است. یعنی تو یا ابتی بگو با شفقت، با کلمات نرم. یا ابتی پدر جان لما تعبدو، چرا عبادت میکنی؟ ما آن چیزی را لا یسمعو که نمیشنوه، ولا یبصرو نمیبینه، ولا یغنی دفع نمیکنه، عنک از تو شیئا، هیچ چیزی را هم دفع کرده نمیتونه. کسی را که آدم پرستش میکنه بعد سه کار خود کرده بتونه. اگر سه کار کرده نتونه چی به درد میخوره که تمامی روز تکلیفی از او را بکشی؟ یک، فریاد و آوازی تو را بشنوه، حالتی ناگواری تو را که در سختی مبتلاستی ببینه، بعد از او بتونه که همین مشکلی تو را دفع کنه. این بتکای خود ساخته شما نه ببینه نه میشنوه و نه دفع میکنه. قناعت بخش دلیل ساده چوپانم سرش میفهمه، شاگرد مکتبم مامورم بگه، معلمم دانشمندی ورزیدم. دلایل پیچیده را به مردم نگوی. خو یک تعدادی ما فلسفه میگه، باز لغتا را استعمال میکنه. لغتا را استعمال نکنید. در دعوت گپی ساده بسیط خیلی زیاد قناعت بخش. پدر حالی در مقابل همی گپ چیزی داره؟ ها؟ پدرش جواب داده نمیتونه. چقدر خوب دلیل گفت. چرا عبادت میکنی چیزی را که نه میشنوه نه میبینه و نه از تو چیزی را دفع میکنه؟ ها؟ یا ابتی پدر جان سوال میکنه که خب بچه تو حالی من پدر هستم تو بچه هستی، حالی بیادبی میکنی؟ ها؟ بیادبی میکنی؟ میگه پدر جان نه قطعا الله مرز بیادبی نگاه کنه. چرا؟ اینی قد جانی، من میفهمم که تو پدرم هستی، من بچه تو هستم، لیکن یک امتیاز برای من حاصل است. ما در ترجمه قرآن رفتیم در شهر نو، او تو تمامی کلی جوانی تا در سری کوی پغمان تیر کرده بودی، تو در بغلت بود تبراق، در دانه بز در پیش رویت بود، خیر تو خلاص. اما امروز در ترجمه قرآن رفتیم. از او خاطر میگه قد جانی یقینا برم آمده من العلم از علم، ما او علمی که لم یاتی که بری تو نامده به ما آمده. به ما آمده. ما از بغل خود گپ نمیزنم، ما خو یک چیزی معلومات گرفتیم. فتبعنی، اتابیداری مرا بکو. پدر دعوت میده به ترک تقلید و پیروی از اتباع. پیروی از چی بکنه؟ اتباع بکنه، تقلید ترک کنه. پدر جان پشتی نیا کنید نرو که حالی مرا میگی بابا کلانی دمی تور پیر بود، ها؟ بگو دیگه بابیت پیر بود، من پیر هستم تو بعد پیر باشی. تو نکن. این میگه نه پدر بگذارو گپاره، قابل درد به درد آدم نمیخوره. آمد برای من علم که برای تو نه آمده. حالی چطور میکنیم؟ تو که به پدر و مادر میگی نمیپذیره. قدرت الله باز، خصوصا افغانا یک غروری بیجای داره. پدر و مادری قدر غروری بیجای می داشته باشه که برسان نکن، حالا بوله برای تسلیم نمیشه.
از او خاطر نگو که من میگم، بگو پدر جان تو باش که همینجا یک CD را آوردم، یک ترجمه قرآن کریم است، نامی مولوی متوکل نگی برش که همین دیستی میگه که گم کوی با بیره. نه، بگو یک عالم است تو باش بشنو، یک اینمی آیات را تشریح کرده که یک دفعه گوشایش واز شود. فهمیدی؟ اگر تو برش میگی یک دفعه میگه برو تو از ما پیدا شده، من از تو پیدا نشده. فتبعنی پیروی مشو، با دلیل سند و دلیل تابعداری مرا بکن. چرا؟ اهدک صراطا سویا، تو را راهنمایی میکنم راه درست برابره. چرا دعوت به سوی توحید صراط چی بود؟ مستقیم. پیش صراط مستقیم بود یا نه؟ یا ابت پدر جان، این کارایی که تو میکنی کل شیطانی است، طاعت و پیروی از شیطان است. لا تعبد الشیطان، عبادت شیطان خو نمیکرد، خوب بود. ایجا عبادت به معنی اطاعت است. لا تطیع شیطان، شیطان اطاعت نکو. شیطان در ذهن شما این بطاره عظیم چی کرده؟ معرفی کرده، در ذهن تان آورده که یام یک چیز است. مثل که آل قبران مردم چی میگه؟ این نازدانه است در پیش الله، در پیش الله نازدانه است. دیگهش باز چی میگه؟ نیشه زیره ما دیده نیشه زیره نیشه زیره چرس است خورده نیشه، نیشه زیره میگه دیده. چی رقم دیده؟ طرفی چی میگه؟ تگاب میرفتیم در موتر بودیم، دریور مرا میگه اینی زیارت میبینی مولی صاحب کمی دعا نکنی تیرت پنچر میشه. تاشو ما گفتم تاشو چی نه نکو، همی در سفر حالی قریب شامم نزدیک است، باز تیر از کجا کنیم؟ چبنی هم ندارم. ما گفتم که نداری، همه میجه شو میمانیم خوری که تاشو از جلو تا کدم شد خودم در جلو شیشتم. ما گفتم اگر دعا کردی دست بالا کردی میزنم تا دعا بالا نکنی. گفت نه تیر پنچر میشه. تیر شده مالی سعی میکنه این تیر رو سر کشیده رو ایسته. این در کجا رسیدیم؟ در تگاب. خب انار خوریم کردیم اونجا، وقتی انار بود. گفتی خود تیر پنچر نشد. ما گفتم از شما واری بدبختا را پنچر میکنم، از شما. شیطانی خبیث در ذهنتان انداخته که این بسیار قوت داره، بسیار قدرت داره، در ذهنتان همینطور معرفی کرده شد. ما به الله ما میگیم غیر از الله متعال مالک نفع و ضرر دیگه کس قطعا نیست. توحید امیر میگه مالک و نفع و ضرر یک الله است. یا ابت لا تعبد الشیطان، ای پدر جان طاعت شیطان نکو، تابعداری شیطان نکو. عبادت شیطان یعنی تابعداری شیطان نکو. شیطان است که در ذهنتان این چیزا را بسیار بزرگ معرفی میکنه، در قلبتان خوف و خطر میپرته. خوف و خطر طوری میپرته که در ذهنت میگرده اگه می کار نکردم حتما ضرر میبینم، حتما ضرر میبینم. در پالوی قبرا اکثر جایا پنجه چینارای کلان میباشه، یک شاخی خشکیشه کسی نمیزنه. چرا نمیزنه؟ بگوی میترسه که چیست؟ این مربوطی زیارت است. اگر بسوزانم برای ما چی میرسه؟ هر کسی که تو عقیده را داشته باشه توحیدش کامل است یا ناقص؟ ناقص است. این توحید نیست. مالک و نفع و ضرر تنها و تنها چیست؟ این شیطان است که در ذهن آدم این را کلان معرفی میکنه مالک نفع و ضرر، و در حقیقت نیست. حالا دلیلشان میگه ان الشیطان کان للرحمن عصیا، شیطان برای پروردگار نافرمانی کرده. چه قسم آدم او را تابعدار بگیره؟ انسان تابعداری او طور بکسب بکنه که او نافرمانی الله متعال کرده، در راه شیطان بره. یا ابت پدر جان، چهارم دعوت است. یا ابت اصلی هدف بیان میکنه که خیرخواهی ما برای چی است؟ مصلحت خودیت است، دلسوزی و شفقت بالای توسته. این کدام منفعت برای من نداره. اینجا کدام مال و متاع دنیای ما وابسته نیست. یا نعوذ بالله توهین و تحقیر تو را نمی کنم، نعوذ بالله که بیادب خدا جور کنم تو کلان مخورد. نه. یا ابت پدر جان اینی خافم و میترسم ایمسک عذاب من الرحمن، که برت عذاب از طرف الله متعال. او ذاتی که رحمان است، رحمت الله شامل حال کلی مردم میشه که کلگی باید جنت بره، لیکن تو آری آدم در دوزخ بره به خاطر شرک. ذات رحمان رحمتش قدر فراخ است، باید هیچ کس در جهنم نروه، لیکن به خاطر شرک اگر تو در جهنم بری یا عقیده غلط داشته باشی فتکون للشیطان ولیا، تو میشی برای شیطان دوست، هم قرین و رفیق شیطان جور میشی در عذاب.
پدر چطور پدر است؟ پدر سالا مردم دوستایش بوسه کرده، اوی دستش مردم ده کاسه نکلی خورده، ده جان خود مالیده، اید یک کلان خود تکدار دین فکر میکنه که من خو نجات یافته استم. این بچه پیدا شده وابی از کجا شده ای؟ از او خاطر میگه اراغبون انت عن آلهتی، آیا تو برگشته ای اعراض میکنی تو از آلهه معبودای ما او را اج نمیپذیری؟ یا ابراهیم، و ابراهیم بچه خدا چی میگه؟ نامش میگیره فلانی ای طور کار تو کرده رویستی ها؟ لئن لم تنتهی، اگر من نشودی، دلیل خو نداره بیچاره که با ابراهیم علیه السلام پیش کنه. از چی کار میگیره؟ از زور و تهدید. هر کسی که دلیل نداره از زور و تهدید کار میگیره. لئن لم تنتهی، اگر من نشودی او باز نامدی به مو دین یا با وجدادت، لارجمنک سنگسارت میکنم. آخری امرت سنگسار است، ولی فی الحال دیگه رنگی از ما گم کو. و اجرنی، دور باش از من ملیا یک مدتی دراز، رنگی در رنگم نخوره تو وابی، تو وابی در پیش من دیگه نبی، ماندنیت نیست. ببینه انحماق یا غرق شدن در محبت یک شی انسان هم کر میسازه هم کر میسازه. این پیر صاحبا سالا سوغاتا آمده، دستشان اوله نکرده. مردم آقا صاحب گفته بگوی خدا خم کده در پایش افتاده، آلی ای وجدانشان قبول داره که هیچ کسی یاره حتی چی نکنه، دستشان بوسه نکنه. امکان داره؟ سخت گپ است. از آسمان تو را در زمین تا کنه، از آسمان تو را در زمین تا کنه، این میشه؟ نمیشه. از همون خاطر چی میگه؟ خب تو حالی سری باباهای تام انتقاد داریه، ماندنید نیستیم. این نمو سخنای است که امروز در دم روی ما و شما عملا پیش شده رایست. همی گپ است. بجای از اینکه پدر ابراهیم علیه السلام یک کمی در سخنای ابراهیم علیه السلام تأمل میکرد، چقدر دلیل قناعت بخشه ابراهیم علیه السلام برای پدر پیش کرد. اما پدر نسبت به اونمو غیرت جاهلی که داشت در سخنای ابراهیم علیه السلام تأمل نکرد. هنوز ابراهیم علیه السلام تهدید کرد و گفت که رنگی تا گم که از پیش من، وگرنه چیستا غیر از او سنگسار میکنم، یا باز بیا یا تو را نمیمانم. اینی مسائل امروز چی شده؟ ام به خواهرها ام به برادرای ما واقع شده. پدر برش گفته که آق هستی دیگه در خانه ما نبیا، دیگه تو مرا بچه نخوان، من میرم در ولسوالی چیستا اعلان میکنم که بچه من نیست. امی گپا گفته شده. به خاطر چی گفته شده؟ به خاطر دعوت توحید، دعوت یکتا پرستی. ابراهیم علیه السلام چی میکنه؟ آیا عق کردن پدر خیلی سخت است در طور جای؟ گپی پدر را بپذیره؟ یعنی که عقیده توحید چی کنه؟ محکم کنه و از او دفاع کنه. قرآن درس بر ما میده. ما و شما هم در این طور معاملت دوچار میشیم. کدام راه را انتخاب میکنی و چی قسم انتخاب میکنی؟ قال سلام علیک، پدر جان که تو دلیل قبول نداری و رنگ مرم خوش نداری و هنوزم تهدید میکنی مرا که تو را سنگسار میکنم، ما دیگه پدر هستی با وصفی که تو گپی مرا نپذیرفتی در مورد دین، لیکن بازم گستاخ و بیادب نیستم. امو قسم رعایت ادب من قابل دارم، لیکن چی میگم؟ سلام علیک، سلام بالای تو چی باشه؟ این سلام متارکه میگه، با تو دیگه جنجال نمیکنم، قابلیت ازیره نداری که تو را دعوت بدم. خب بله، کدام مسئولیتی که در برابری تو دارم او را حتما در سر میرسانم. ساستغفر لک ربی، زود است که بخشش طلب کنم برای تو از پروردگار خود. برای مشرک استغفار طلب کردن خو من است. الله متعال در سوره توبه پیغمبر علیه السلام منع نکرد. اینجا چطور ابراهیم علیه السلام امونجا تیر شده بود که ابراهیم علیه السلام تا وقت استغفار طلب میکرد که نفهمیده بود، یقینش پیدا نشده بود که پدرش دمی شرک اصرار میورزه، مستحکم است. ابراهیم علیه السلام در فکر ازی بود که حالی یک کمی قطع زد کرده، چند روز بعد فکرش نرم میشه، خوب میشه، الله برش هدایت میکنه، از او خاطر استغفار طلب میکرد. لیکن زمانی که برش واضح شد که پدر در شرک خود بسیار غرق است، به هیچ وجه نمیبره، بعد از او چی کرد؟ اعلان براءت کرد. اینجا اعلان براءت میکنه. یک توجیه. دوم توجیه، اینجا معنای استغفار این است که بخشش برش طلب بکنه،
ابراهیم علیه السلام مانای استغفروا است. دعای هدایت میکنم برای توی پدرجان، از الله خود میخوایم که الله تو را هدایت کنه و برای کافر دعای هدایت کردن جایز است. چی است بگوی؟ او که هدایت شو استغفار خود به خود میاد یا نمیاد؟ خود به خود میاد. در عین حالت کفرش. انه کان بی حفیا، یقینا پروردگار ما هست بالای ما خیلی مهربان. هر مرتبه ای که ما دعا کرده ایم الله قبول کرده، این دعا را الله انشالله قبول میکنه. از امو خاطر پدر که خیلی سخت است، راه اصلاحش چی است؟ دعا زیاد کرده برو دعا. یا الله پدر مرا هدایت کن، یا الله مادر مرا هدایت کن، زیاد دعا بکن. و اعتزلکم، شما را یکسو میشم از شما، یک طرف یک جانب میشم. و ما تدعون، از آن چیزی که شما عبادت میکنی یا آواز میدی من دون الله بغیر از الله در وقت مشکلاتتان. و ادعو ربی، ما عبادت میکنم تنها یک پروردگاری خدا. اینا اعلان براءت از معبودایش از خودشان. ما دیگه اینجا باقی نمیمانم، جدا میشم. چرا؟ پدر و مادر میمانی؟ بله. عقیده مهم است از کی کده؟ پدر و مادر. در این صورت تو گناهگار نیستی پدر و مادر میمانی؟ نه، پدر خودش مرا کشیده از خانه و گفته که رنگی در رنگم نخوره، ولی من مجبور هستم سفر بکنم. خلاص دیگه عاق نمیشه. چرا؟ دین الله مقدم است از پدر بودن و چی کده؟ مادر بودن کده. باز چی میگه؟ و ادعو ربی، ما از الله خود طلب میکنم. عسا، امید است الله کنه که من نشوم به دعای ربی، با طلب کردن از پروردگار خود شقیا، نامراد، بدبخت نشوم، محروم نشوم. مثل که بود پرستا محروم است من نشوم. نه، الله متعال عزت میده برام. فلما اعتزلهم، هرگاه که از پیششان جدا شد، و ما یعبدون، از او چیزایی را که وا عبادت میکردن، من دون الله بغیر از الله متعال، کسی که رای توحید و یکتا پرستی الله را میگیره، الله برش نصرت میکنه. چه رقم نصرت؟ و هبنا له اسحاق، بخشش کردیم برش اسحاق علیه السلام و یعقوب علیه السلام. اسحاق بچهش، یعقوب چی؟ نواسش. الله وقتی که رای توحید گرفت، پدر بگذار، اقربا را بگذار، تنها زندگی که آدم تنگ میشه. الله متعال اینطور بچه و اینطور ناصر داد که پیغمبر است. پیغمبر در عوضی پدری مشرک بگوی بچه پیغمبر، ناصر پیغمبر. ترکو به خاطر الله تو یک حرام ترکو، الله حلالی درست برات الله نصیب میکنه. به خاطر الله دوستی با یهود و نصارا و دشمن الله را ترکو، دوستی مردمان نیک الله برات نصیب میکنه. بالکل این قانونی الله متعال است. الله به ابراهیم علیه السلام میگه پارا میگه این درسا برای ماست. ما و شما هو به هو دوچار امی موضوع استیم. امی رقم میشه. قوم میخیزه اعلان میکنه ای مردم قطعزی دیگه قومی داری نداریم، نه در مردش نه در زندش، پروا نداره، خیر است. قوم تو را ترک بکنه. اینطور موحدین الله پیدا کرده که با مجرد شنیدن مصیبتی دادم وقت و عادت در سرت میرسه. موحدین ما وارینی که جنازه شب خبر میکنیشه ولی یک کار برام پیدا شده، اون طرف خدا بزن، اون طرف 4 دقیقه بعد چاپ امون نفرا کلش نمی باشه. چقدر بره در جنازه. و طوری موحدین نه، موحدینی که میفهمه این درک میکنه که آلی و آدم در حالت تنهایی است، سخت سر فشار میآید. قوم یک نفر پیش نمیشه، نه در قبرش، نه در شستن مردش، نه در کفن مردش. تو موحد باید در سرش برسی. به خاطر چی؟ به خاطر رضای الله. چرا که کدام ارتباط دیگه نداری، نه خویشی داری، نه کسی، نه قرابت، فقط و فقط یک رشته داری. کدام؟ توحید عقیده. توحید عقیده این به درد میخوره. الله متعال نمیمانه، همون طور است. کسی اگر تجربه کرده همون طور است. سختی سرت بیاید الله متعال همون قسم نصرت برات پیدا میکنه. ما پایم چی شد؟ موتر سرم افتاد، الله کل گیر اجر عظیم نصیب بکنه. مریضی مرا من نفهمیدم که من مریض شدم یا نشدم. مردم دمی چیسته؟ الحمدلله یک لحظه به مردم نبود، یک لحظه. این کلش الله متعال میده. حتما اینطور نمیکنه، نصرتت الله میکنه. ابراهیم علیه السلام نصرتش کرده.
و کلا جعلنا نبیا، در عوض پدری مشرک الله میگه من بچه نواسه دادم، هر کدامش پیغمبر که دل ابراهیم علیه السلام خوش باشه که وظیفه ما خاموش یا استاد باقی نمانده پشت سرم، بچم پیغمبر است دعوت داده رئیس، ناسم پیغمبر است دعوت داده رئیس، همو تو رفته رئیس ان شاء الله همو طور میشه. تو نیت درست داشته باش، الله متعال دعوت تو را خاموش نمیسازه. و وهبنا لهم من رحمتنا، بخشش کردم برای از رحمت خود ابراهیم و اسحاق اسماعیل علیه السلام. مراد از رحمت اینجا چیسته؟ کمالات قسم الله میگه من برشان عطا کردم. و جعلنا لهم لسان صدق علیا، گردانیدم برای از لسان صدق در نسلای آینده یاد نیک، لسان صدق یاد نیک علیا که خیلی بلند و بالاست. هر طایفه که میگه ما در ملت ابراهیم علیه السلام هستیم، افتخار سری کی داره؟ ابراهیم داره. من ابراهیمی هستم، ابراهیمی به زبان نه، ابراهیمی در عمل. چرا چی بودن؟ صدیقا بودن. سخن عمل، سخن عمل، سخن عمل. اینطور نبود که سخن زیاد عمل قطرم دیده نمیشد، اینطوری نبود. از او خاطر صدق علیان اینه مطابقت قول عمل، تابعداری مکملی از هم ده حرکات هم ده سکون، از ده همه چیز. واذکر فی الکتاب موسی، الله متعال میگه یاد که پیغمبر علیه السلام در کتاب در قرآن کریم موسی علیه السلام انه کان مخلصا، یقینا موسی علیه السلام بود بنده مخلص، برگزیده شده، انتخاب کرده شده. یک معنی مخلص است. مخلصا شخصی که هیچ نوع التفات، هیچ نوع نظر طرف غیر الله متعال نمیکرد. مخلصا خالص کرده شده، به هیچ نوع تابع خواهشات نفسانی نبود. اینا کلش معنای مخلص همید. و کان رسول النبی، بود پیغمبر رسول هم نبی هم رسول و نبی. علما اختلاف داره که رسول و نبی فرق داره. بله. چی فرق داره؟ دو فرق عمده را ذکر میکنه. یک فرق عمده ای میگه رسول را میگه که شریعت جدید برش میاد، ولو که کتاب سابق است خود نو سری از این نازل میشه. به شریعت سابق همونطور میراثی باقی نمانده که عمل بکنه، او را رسول میگه. نبی او را میگه که شریعت جدید سرش نامده، به کتاب سابق عمل کرده میره، جدیدن سرش نو نازل نشده.